والله خیر الرازقین. خداوند متعال رزق میده یا نمیده؟ تمام دنیا، تمام مسلمان ها، دنیای مسلمان هایی که در دنیا زندگی مونه، حتی پدرهای ما، مادرهای ما غم نخور، خداوند متعال رزق میده. غم نخور مگه دیگه امیر مگه اولاد اول پیدا نشده، 2 ماه 3 ماه که روزم گفتم سینه مادر شیر است، من سینه از اولاد حیوانات هم حتی شیر مایا، یعنی اول اولاد پیدا نشده شیر هست. اقدام پروردگار عالم نسبت به مخلوقات مو میگن که رحم داره و رزق میده. خب وقتی که در بود آیا مو بس یک سوال شروع منی، مو بنی کار خدا مداخلت کنی، بنی کار خدا انترفیر کنی، بس چی کنی که خدا میده. لذا این شو میخوایم بگم که والله خیر الرازقین که خدا رزق میده معنیش چیه؟ این اگر ما بفهمید بسیاری از موضوعات میتر ما متوجه میشیم که خدا اگر ما رزق میده معنیش چیه. عزیزم برادر من، خدا کی ضمانت کرده، خدا کی گارانتی داده که ما رزق است تو میدم والله خیر الرازقین، اون رزق بسیار خیر میده یعنی چی کیست؟ این ما باید بفهمیم. بعضی هم کار است توکل، کار است توکل بیل بر خداوند متعال خدا رزق تو میده. داستانا رو ما گفتی برای شما، لیکن خب نه، در مرحله بالا باید متوجه شونی که خداوند متعال که برای خیر الرازقین یعنی چی. در جواب میگم واقعا اگر برادر من کبریایی خدا را، بزرگی خدا را، اسماء حسنای خدا را، اگر صفات خدا را او تا که دینم ده بیان کده، اهل بیت او تر بیان کده، اگر بفهمی دیگه مو منی کار خدای تر نموگی که مو چرا مو منی کار خدا مداخلت کنی، توکل کنی خالی بیشنی و خدا مو رزق میده. رزاقیت خدا یک معنی دیگه داره. خدا که مگر رزق میده معنی دیگه است برادر من. این اگر ما بفهمی بس متوجه میشی که دین چقدر کامپلیته. دین در تمام زندگی در او که یک لاجیکلی و یک منطقانه و یک عقلی که مطالب در برای سوسایتی و برای دنیا پیش مونه. دین خرافاتی نیه، دین جهلا نیه، دین بیسوادان نیه، دین کاملی است. دمنی نظام اقتصادی حرف داره، دمنی مختلف فیلدها دین از خود خو حرف داره برادر من. دین مسئله فردی انسان نیه، مسئله اجتماعیه، مسئله سوسایتیه. دین مگه ما در باور کن دمنی احکام دینی کی توکنی شاید 10% دین که است مربوط به فرد یعنی اندیویدوالز باشه، لیکن اکثر دین 90-90% چی نسبت مربوط به سوشل لایف انسان ها است، مربوط به سوسایتی انسان ها است. سوسایتی انسان ها است. این دین جامعیت دین است. وقتی ما رزاقیت را فهمیدم، رزاقیت خدا را فهمیدم، پس ما میگم او چیزی که دیوتی است مسته که دیوتی خدا فرق مونه. خدا البته دیوتی نمیتونی بگی اما رزاقیت چیه. خب یک صلوات بخوان محمد و آل محمد. اللهم صل علی محمد و آل محمد. ببین اینجا برادران ما خب اصلی مورد در استرالیا که است الحمدلله دنیای خانه تمام کار مونه. زنم کار نه، مردم کار مونه، بعض وقت اولادم کار نه، بس که حالات خراب. لیکن در کویتا چی کار میکرد؟ یک نفر کار میکرد، 9 نفر دیگه مخورد. این تمامی از این 9 نفر که درو رزقی بیرار خو مخره، بابی خو مخره که او درو کار مونه رزق میده، خداوند متعال این تر نیه. خداوند متعال این کدی رزقی از مو کد انسان ها که مو رزق میدی، بابا بچای خوره 8-9 نفر نان میدی، او که خدا کی مو میگه رزق میده او تر نیه. فرق داره، دیفرنس است. این خوب توجه کن تا بعضی که میش اعتراض مونه او وی علما ملاها دین اینا دیندارها را و مذهبی‌ها را سست جور مونه. سست مونه اینا. مومون که خدا نخواسته که سستی نشوده دی باز میگه نه ملایش هم در مگه مذهبی‌اش هم میتره. از این خانه دو خانه دوا، از او خانه دو خانه دوا، از او خانه دو خانه دوا. تا کوئی شک زمان که است روز 4 دوا مثلا نه. رزق را باید متوجه شونی. قرآن چی میگه؟ و ما من دعوت فی الارض الا علی الله رزقها. هیچ جنبنده یعنی چیزی که مخلوقی که در زمین حرکت مونه اونا نیست مگر اینکه رزق از برگردن خدا است. این بر مثلا خدا اونا رزق مهیا مونه، گردن چه خوب نیه. رزق اون خداوند متعال اونها را میده.
عهدهدار شی پروردگار عالم است. ای عهدهداری که خدا من قرآن گفته رزق را ما بندگان که میدم، این گفتم رزق معنی نزینیه که کلان پروردگار فرشته ها 1000 فرشته که در 40 برادران مور کٹ کٹ دیگا جوڑ شده آل کے سایه ایک لقمه نان جوڑ کنه اینا کے تقسیم کنه کربلایی فلان فلان نات بدی تامیزستان همین که میشه مور نان میدن مثلا ایتنیه قابلمه یا دیگی بسیار کلان خدا درست کرده روی آسمان مگار که سرسو بگاه زود بال شد ما ورگسته و رزق شدید و بعض اوقات از موقع پیشتر ما که گفت حرام موری بیچاره بندی از موقع زودتر بال شده او غریب و فقیره او خو لیکن بعض اوقات مگه سحر بال شد البته است یک برکاتی است لیکن بیچاره خو بال شده او از نفری که دا وجه بال میشه بعض اوقات ممکنه غریبتر باشه فقیرتر باشه یعنی چی اینا برادر من فرق است. خوب دقیق گوش کن. من میخوام یک دونه تکنیکال نکته بگم باز شما متوجه میشید. اینی یونیورسیتی کنه زمین از دی کاند مثلا مو اسیب دی پارت آف یونیورس است. زمین از مو صحیح منی کائنات منی کائنات کی ارت از مو پارت آف یونیورس است. منی زمین مو زندگی مونی انا مونی پس مو چی میشی پارت آف یونیورس میشی. برای پارت آف یونیورس برای زمین پروردگار عالم یک پرنسپل یک اصول یک قانونی درست کرده. ठीक है एक उसूल दुरुस्त करदा ओनो उसूल ओनो प्रिंसिपल्स कि बरे इंसान हाँ दुरुस्त करदा ओनो माना है रज़ाक़ियत खुदा ده एक किस्से مثلا रिस्क दोइशी दिखाई सामस्तान مثلا چی مثلا پروردگار عالم نظام را طوری درست کرده کرییت کرده که باید شیر یعنی لاین باید پلنگ باید خرس باید مختلف حیوانات اینها منیش غریزه انداخته شده که اینها برای طرف هیرن برای طرف آهو برای مثلا یا برای گوش خرگوش را شکار کنه رفتن از شیر به طرف آهو یا پلنگ به طرف آهو یا بعضی از گرگ بعضی از خرگوش های کلان موش های کلان اونو غریزه را که انداخته منیشی اینی معنیش چیه؟ رضاقیت خدایه. رضاقیت خدای نہیں کہ خدا کلان دیگه جوڑ کرده تو تقسیم کنه نان را. قانون خدا کی دمینی دنیا از نسبت به رزق جاری و ساری هسته اونور مگه چی؟ رضاقیت خدا. معنی رضاقیت نیه. لذا مو اگر کدگوی تیستو کدگوی که بر دین مو درو اشکال مونه که خوب شما خو مگین که خدا روزی میده نه مو مگه رضاقیت خدا که رضاقیت از مو که 9 نفر سنبال مونی فرق داره. خدا امی پرنسپل چی امی قانون چی امی سیستم خدا که در دنیا نسبت به مربوط به غذا یا رزق حاصل کرده است اونو مشه رضاقیت خدا. شما اینکه 6 بجه برمشین طرفی کار چرا برمشین اما انرژی کی پروردگار عالم داده شما که باید برشونین و بیدار شونین 6 بجه یا 5 بجه برین اونو بیدار شدوی شما و رفتن شما پوش کدوی شما اما فکر شما پوش کنه دیگه اونمو افکارها که در ذهن شما مایه شما مورد طرفی کار اونو میگه رضاقیت خدا. سیستم را کسی میگه رضاقیت خدا. لذا شناخت فعل خدا شناخت ذات خدا اینها بسیار مهمه که در علم مثلا عقاید موجود باید بیخانی متاسفانه نمیتونه بلوچدار آدم واز کنه. ما بسیار سیمپل گفتم برای شما نه که اگر دونجی باید स्टेप बाय स्टेप की क्लास ज़्यादा सुनना बड़े जवान हाँ मुझे बस एक मतालिब दिखा आदम में था ना तो कि हम ज़रा ओपन नशिया शिनाख्त निज़ाम इलाही रा की तोक़नी दी cause and effect रा मुम्मत बायद बुफानी खुदी निस्बत अमी की cause and effect अस्ते इमी एक एंगल रज़ाक़त खुदास्त कि माँ बायद हरकत करूँ हरकत यज़मा खस्बी रिस्क ये मगर रज़ाक़ियत लिज़ा बरादारी मन मज़हब या ये अज़ीज़म सुस्ती नाकी बोली दुंबाली कार हो दुंबाली ज़हमत अलबत्ता ज़राई खला अगर तू मुताबिक कानून इलाही राफ्ती उन्हों मुश रज़ाक़ियत खुदा बुफम तो दरो रज़ाक़ियत खुदा इब्राहिम मनी इस खुद को हाँ दुरुस्त मेहनत तू को ज़हमत तू भी कश कानून व निज़ाम कायनात अबरेश अमल तू को तवक्कुलम करना
परवाना तवक्कुल कर खुदा रहा और इतवास में तू की रास्ते ऐसी गली मुमकिन एक गली बंद रहा इंतखाब कर दे हरकत कर दे रज़ाकियत व फेल रज़ाकियत खुदा रा दरो अंजाम में दी मुमकिन गली दराई तू बंद बाशा ओनली खुदावंद मुताल इकरार दोबारा वाज में ब्रेचो उदनी अजीजन मन की तू मने रोशनदान ब्रेचो पैसा बिंदे से खुदा मग तू हरकत को अगर मो तवक्कुल रा बेमाना ऐसी मिगरती की जिस पर इसको मियश्ती बस माना शी बकी एच कस बायद ना रखा कारज न मोरफ हमी की तरफ शुमुसु बाल मशीन हमी की तरफ रोजी तवज्जो में दी हमी की दुकान रवास मुनी हमी की वज़ाइफ रा अंजाम में दी बरादरी मन इन मिना तामिश रज़ाक़त खुदाय मने ऐवान गुफ्तम गरीज़ान दख्ता मने मुशमो एक हरकत ये दख्ता इना तमाम रज़ाक़त खुदा हस्त तलाश इंसान मुने सही कोशिश मुने कुरान में लैसा लिल इंसान इल्ला मा सआ लैसा लिल इंसान इल्ला मा सआ पर इंसानी मगर की कोशिश करना इन अल्लाह ला युगय्यिरु मा बिक़ौमिन हत्ता युगय्यिरु मा बिअनफुसिहिम मा कौम रा हालत ची तब्दील ना होना मगर खुद ही तब्दील करना ऐ खुदा माशरी इसमो जवाना इसमो बिरारा शुदा बिरारवी इख्तियार करता बच दा खुदाया परवरदिगार आलम दुरुस्त मो दुआ कनी लेकिन खुदा शायद ता हरकत नक निताब बरनामरेजी नक खुदा दुआ मो कबूल ना होना मां औलाद में किसे बिरारवी इख्तियार करता खुदा हम तो खुद तरबियत न कदी वक्त देखाना औलाद तरबियत नशना बस दमने इज्तिमा वो औलाद अजी पाया तो इज्तिमा खराब मुशा अजवत की खुदाया मुल्ला साहब वो ना कलाम मा दुआ करन खुदाया औलाद हां इस मोरे तक ना मुशा दुआ कबूल ना मुशा खुदा हम तो हरकत को बोरम बिल मारूफ शुरू को नाहि मुनकर शुरू को बोलो प्रोग्रामिंग को बरी न उन नसल को